یک کدو سبز و یک سیب زمینی رو رنده کنید. من تا به حال غذایی به این خوشمزه درست نکرده بودم. سلام به همه دوستان خوبم. بریم با همین غذای خوشمزه درست کنیم. کدو سبز یک عدد. یک کدو سبزمون رو کامل با رنده درشت رنده میکنیم. سیب زمینی پوست گرفته یک عدد. یه دونه سیب زمینی اونم با رنده درشت رنده میکنیم. حالا سیب زمینی رنده شده و کدوی رنده شدهمون رو داخل یه ظرف میریزیم و به اندازه نصف قاشق بهش نمک اضافه میکنیم. 1 لیتر آبم اضافه میکنیم و زمان میدیم به مدت 10 دقیقه تا استراحت کنه و آب اضافیش گرفته بشه. بعد از اینکه 10 دقیقه‌مون گذشت، اونها رو از یک صافی عبور میدیم و کمی فشار میدیم تا آبش گرفته بشه. یک پیاز متوسطمون هم رنده میکنیم با رنده درشت و کمی آبش رو میگیریم. از سبزی خوشمزه‌اش مثل جعفری به اندازه 10 گرم رو کاملا خرد میکنیم و نگینی میکنیم. برای این خوشمزه‌مون نیاز داریم به 3 تا تخم مرغ که 3 تا تخم مرغمون رو داخل یک کاسه باز میکنیم و میشکنیم تا از سالم بودنشون مطمئن بشیم. باعث افتخار حضورتون برای من که با سابسکرایب کردن کانال من بتونم شما رو ببینم و اگر این ویدیو رو لایک کنید منو خیلی خوشحال میکنید. نوبتی هم که باشه نوبت ادویه‌های خوشمزه‌مون مثل نمک، فلفل سیاه و فلفل قرمز به اندازه نصف قاشق چایخوری. شیر به اندازه 1.5 پیمانه یا 300 میلی لیتر اضافه میکنیم. حالا آردمون رو به اندازه 1 پیمانه یا 120 گرم و بیکینگ پودر به اندازه 1.5 قاشق چایخوری اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا یه دست بشن. زمانی که مایمون یک دست شد مخلوط کدو سبز و سیب زمینی آب گرفتمون هم اضافه میکنیم. پیازمون هم اضافه میکنیم و روغن به اندازه 30 میلی لیتر میریزیم و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا یک دست بشن. برای خوشمزه تر شدنش من از 2 نوع سبزی استفاده کردم مثل شوید خشک 2 قاشق و جعفری خرد شده‌مون هم اضافه میکنیم که جعفریمون جعفری تازه است و خوشمزه تره. حالا برای آخرین بار همه موادمون رو مخلوط میکنیم و روی تاوه و مقدار روغن میریزیم و کف تاوه رو به اندازه کافی روغن پخش میکنیم. 2 ملعقه از مایمون رو داخل تابه میریزیم و سطحمون رو کاملا صاف و یک دست میکنیم و زمان میدیم تا کاملا پخته بشه. بعد از اینکه یک سمتش پخت سمت دیگر رو برمیگردونیم و مجددا زمان میدیم تا کرپ ما پخته بشه. کرپ سبزیجات خوشمزه ما آماده است. نوشه جان. دستورالعمل خوشمزه و آسون. مطمئنم که اگر یک بار این کرپ رو تست کنید عاشقش میشین. اینقدر خوشمزه است که تمام بچه‌ها ازش استقبال کردن. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. من ویدیوهای مشابه رو بالا برای شما پین میکنم میتونید ببینید. اول لطفاً زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو بتونید ببینید. دوستتون دارم.